دوستا و قمای گل سلام. یک هفته پیش که ما یک ویدیو پابلیش کرده بودم دبلی یوتیوب هم که است دبلی فیسبوک پیج خو هم که است در نام فکر و نظر دیگه او موضوع از او ویدیویی بود که مطلب چرا کیس جور کدو که است بسیار یک مهم مهارت است و چرا هر آزرک است برای هزارجات که است یا برای آزاد هزارستان که است برای زو که است باید کیس جور کنه و آواز خوربال کنه. خلاصه که است در زیری از کامنت ها که است زیر از ویدیو که است یک دوست که است یک سوال پرسان کرد من کامنت سیکشن چی دیگه ما که است اول معذرت میخوایم که یک هفته بعد ما که است جواب شدم چرا که بسیار زیاد مصروف بودم. در ذهن بود که ما را جواب شدم لیکن از خاطر مصروفیت نشدیم. شاو که است شاو هفته است ما را کم موقع ملاو شد دیگه ما همی جواب دور که است کوشش کنم بنیم زی ویدیو که است بیدم دیگه ما اول که است کامنت زو دوست را که است میخوانم مگر نظریات و تجزیه شم قابل قدر است. سوال از ما ای است که آیا مسئله فلسطین که از 75 سالی گذشته آیا او حل شده باوجود از اینکه نیم دنیایی که دارای سیاسی قدرت، معاشی قدرت و عسکری قوت در مطابق در قوت است که اونا هم معاشی چیزا داره هم سیاسی داره هم خلاصه که است اونا ادوکسی و لابیگری مسئله فلسطین را مونه و بسیار استرانگ کیس هم که است جور کرده و بسیار قانع کننده دلایل هم که است داره لیکن بازم تمام از نه که است نتنسته که مطلب یک آزاد فلسطین یک آزاد ملک برای فلسطین مطلب در نام فلسطین در وجود بر حالان که فلسطین مطلب در عنوان یک آزاد ملک وجود داشته. در نظر از ما همگی دنیای تا دیزاین هین نشده که انسان ها که است انسان ها را انصاف فراهم کنه. فی الحال مو مردم آمادگی صرف برای ازی داره که چی وقت پاسپورتی دومنه کشور را که است گرفته و چی وقت که است یک دنه اولی کلان که است جور کنی و سلام که است. ای دوست مد نامی زبی فریادی که است شناخته میشه و سوشل میدیا نام خو میتر داده. اول بسیار یک جهان تشکر که مطلب سوال کردن و واقعی لاجیکل سوال است و هم خاطر که است گفتم یک باقاعده ویدیو که است جور کنم در جواب زی کامنت که است منی زی که است و دو اکسپکت در سوال است نه. اولی است که منی زی چیزا که است که فلسطین واقعی مطلب 75 سال شده تیر شده واقعی اقوام متحده منیزی بسیار زیاد انوالو است مطلب چندان ریزولوشن شده دیگه مطلب کلان سوپر پاورز منیزی انوالو است شما خود چون خبر هستین زردی تجزیه و تحلیل از منی شما تا امروز خبری هر کس گوش منین دیگه یک طرف که است دنیا گرمو بگی که مطلب مالتی پولر است دیگه یک طرف مطلب ایران است قدلای خواسته یک طرف روس هم در کوشش منه که است منیزی چیزا کنه بس یک در گلف کنتریز است اونا که است میخواد رول ادا کنه. مصر قد افریقن کنتریز علیده که است از خود خو که است انج رول داره بس چاینا که است از خود خو یک سایلنت چیزا که است منیزی رول داره دیگه امریکا که است از خود خو یک رول داره دیگه تو مطلب تقریبا منی از اگر تو کنی که است صرف مسئله دو ملک نیه که مطلب شما بگین یار یک طرف که است اسرائیل است یک طرف که است فلسطین است بلکه این ایشو قز گلوبال کانفلیکت والا که است ایشو است اینج که است مسئله قدرت است دیگه تمام از این گبار که است مفهم ایتنی که فر مثال که است شما بگین که است اگر فلسطین که است اونجا در وجود باید مطلب در عنوان یک آزاد ملک که است مطلب کدام کمپ که است جیت منه بلکه اینجا که است ملتی لیر کمپ است و اینجا که است پالیتیکسی پاور پالیتیکس که است دمونیش میچله مای تر بگم که پراکسی وار که است میچله یک جنگی که مطلب نیابتی در فارسی میگه جنگ نیابتی که است در گلوبال لیول که است اینا که است منی خمونه دیگه اینچ که است یک طرف امریکا مطلب شما میگین که امریکا به شک د زبان خو که مطلب سیویلین که است کشتنش نه عادی کشتنش نه لیکن از دیگه طرف که است شما خبرن که انواع و اقسام مسئله که است در اسرائیل که است سپورت میشه فاینانشل سپورت میلام میشه فوجیش ما مثلا که است چیزش ما در مقابلش که است روسم اینو میترنه مطلب شما تازه پوتین روش کردن که امات در امارات رفت مطلب چطور مطلب وش که امادویش را اگر شما وش کده باشین که مطلب زری جاز که ما مطلب 4 دانه جهاز جنگی که است و فالونه
و پرچم روس را که وشنه در صورت رنگ که در صورت امارات ماده در نظر شما چیزه مطلب که درو پاور شون که مطلب تو که امارات مطلب شما علای شما است و دویم که امارات یا مطلب دینوان عربی ملک هم که درو امریکا نشوم ده که مطلب خالی تو نی تو خنج مو روس هم است مو میتونه روس رم که بایری اگه مطلب شما گابز مرگوش نکن تو مطلب اینجی مطلب ایر مو یک اکتیو وایلنس است که مطلب تو طاقت داره زور داره تو د زور خموری دیگه است پیسیو وایلنس پیسیو وایلنس اینی است که مطلب تو एक मतलब हार्ट जंग ना मुनी लेकिन ज़िरे कोल्ड वाला कैसे ज़िरे रवैये खो ज़िरे चीज़ें खो कैसे तो निशो में दी दिगे नाल मस्तन कैसे अरबा कैसे गल्फ अरबा कैसे उन्हें द पैसिव वायलेंस कैसे निशो में द मतलब अमेरिका दिगे कैसे मतलब बिन सलमान चंद दफ़ा चीज़ा का द मतलब बरेज़ी की उनार निशो द गई चाइना रमी रहा बज़ू कैसे गई चीज़ा मना गई रूस रे कैसे द गोल कैसे कश मना बस द मुकाबिल कैसे रूस में इनमें तरह से ना कि मस्तन इनाम का खो तो अगर मतलब यूक्रेन सपोर्ट मतलब मादम में खान तजदीद तहलील कंचर की वीडियो कैसे दूरदराज में असल खाली मतलब मैं एक इशारा कदम के मतलब ईर बुगम की अगर शुमो इतर सोच मनन के मतलब ये सिर्फ कैसे जंग द माबैनी दूदना कौमी की दमनी मेडिटेरियन जिंदगी ना اونام کسته کی بسیار زیاد نزدیک یک دی خسته مطلب بسیار زیاد مشترکه تاریخ در مثلا کسته عربی و عبرانی کسته منیخ زیاد فرق نیه مطلب زبان یهودی قد چیزش زیاد فرق نیه خوراکاش زیاد فرق نیه کلچرش زیاد فرق نیه رنگش زیاد فرق نیه یعنی مردماش کسته گر تو کنی تو نمیشناسی که یار امی عرب است امی کسته یهودی است این قص کسته دمونی شکل کسته مشابهت دارن از لحاظ شکل و شما چیزش اونایش بشک که مطلب اونایش که از یوکرین آمده اونایی که از روس آمده اونایی که از مشرقی اروپا آمده خامخا اونا کسته بیسیکلی مطلب بلیزی دیبیت است که اونا اوریجنال یهودی هم هستم یا اونا کسته کنورت شده ده یهودی کسته دیگه باقی او کسته علیده قصه است لیکن حقیقت است اونایی که اوریجنال یهودیایی که ده اونجا هستن اونا کسته قد عربا بالکل از هر لحاظ کسته مطلب از نسلی لحاظ یگن از زبانی لحاظ کسته یگن مذهبی لحاظ حتی که بشک ویش مطلب مسلمان ویش مطلب بشک یهودی هستن لیکن عقاید از نا کسته بسیار دیگه کسته کلوز است چرکی اسلام کسته بیسیکلی کسته از دیل یهودی و کریستیانیتی هی کسته بیسیکلی ما ده خوراک شگر تو کنی میوزیک شگر تو کنی اینا کسته بسیار قدیگه کسته سیمیلریتی کسته داره لیکن مسئله ترسته که جنگ که اینجا که در آموشه ای کسته ای عالمی جنگ کسته مسئله دو قوم نیست امزی خاطر کسته حل شدو ازی کسته بسیار کسته سخت است چرکی مطلب نمیخواه مطلب اونایی که کلان پاور که دمونی دنیا است اونا نمیخواه مسئله حل شونه اونا میخواه که مثلا اینچ کسته جنگ باشه مثلا یک پرپیچوال مطلب یک جنگی دوامدار اینچ کسته باشه تاکه اونا کسته زیریزی کسته یک دیگه خور کسته زیر کنه دیگه یک اینی گبر کسته ما میخواستم میر کسته بگم لیکن ازو که دا امپورتین ای مطلب جواب سوال شم کسته نیست بیسیکلی ما کسته یک مقدمه کسته برایشم کسته پیش کردم خالی مطلب یک کانتکست کسته برایش پیش کردم خو اینال ما جواب از اینار کسته میدم جواب از این ترسته که در نظر از ما از خاطر ازی که مثلا شما گفتن که کیس فلسطین کسته بسیار استرانگ و قانع کننده جوشت بیشک این کیس کسته بسیار استرانگ و بسیار قانع کننده یک کلان انگریزار شما وش کردن که مثلا از برطانیه گرفته تا خود امریکا کسته بسیار کلان کسته جلوسا برو داشت حتی که منی خود یهودیا کسته کلان سیش کسته د خلاف ازی کسته د منی خود امریکا کسته احتجاج کردن از نیویورک کسته تا واشنگتن دی سی کسته مردمای خود جویش کسته د خلاف ازی جنگ کسته استادشتن که جنگ بند کنن چیزا کن دیگه ما خالی کسته ایر بگم که مطلب کسته بیشک مطلب شما UN را کسته صدر شروع کردن که در اون جماعت کسته گپ زدن دیگه مطلب ایتر نہیں که مطلب سو صرف بگی عربی ملکا استاده یا مثلا ایران استاده یا فر مثال کسته در اینچ کسته افریقی ملکا بازی کسته استاده یا مطلب لیتین امریکا کسته منیزی ده حق فلسطین کسته استاده کسته جخشور نه خود منی خود امریکا منی خود یوروپ هم کسته ده حق ازی کسته زیاد چیز است لیکن چرا باوجود از این قض آواز کسته چرا کسته گبی فلسطینی که مردم هم انفرمیشن شده داره هم چیز است او کسته در مقابلی گب اسرائیل کسته زیاد در مقابل از نه کسته زیاد مطلب اثرانداز نیسته
وجهشی ترسته که هر قوم رکسته و از افرادش جور منه. ما چرا مو کانتکست آزرگیر مو درو گپ شمیزنش مو آخری سوال شم کسته دوباره آزرگوم کسته کامنت کده بدین و دوباره نیچر ازی که مطلب دنیای تر دیزاینی نشته که مطلب انصاف فرام کنه. ما قد زی گپ شم چیزا درم قد زی گپ شمو کسته اگریمونم که مطلب دنیا تا دیزاین نشته که او کسته برای مردم انصاف فراهم کنه. این کسته مطلب تو ریال پالیتیکس انسان مگه مطلب یک ریالیزم مگه که مطلب تو قد یک چیمی انصاف اگر تو در دنیا رو توخ کنی تو ناامید میشی. لیکن اگر تو قد دنیای حقیقت رو توخ کنی میتر که دنیا است مو تر که تو بینگانی ریالیست اگر تو باشی حقیقت پسند اگر تو باشی در جایزی که مثلا یک است که تو حق پرست هستم یک آدم که حقیقت پرست هستم این کسته منی هر دو زمین آسمان فرق است. و آدم که حق پرست است اون ناامید میشه چرا که نیچر دنیا اوتر نیه. چای که تو حتی که تو اسلامی دنیا رو فالو کنی حتی که تو شیعه استرگلی پاور منی خود شیعه اگر تو چیزا کنی اگر تو میگی ما شیعه ایم چرا که تصوری حق از هر لحاظی هر مذهب از هر پولیتیکل موومنت که تو تعلق شده داریم او دنیا را مطابق از خود میگه نه حق کست ریلیتیو است. لیکن اگر تو دنیا را حقیقت پسندی والا تو کنه حقیقت پسندی والا دنیا مو تر کست مو تر تو خو ما مطلب زیاد ایله بولو بنمور ما مطلب چر کی مین پوینت که ما مطلب میخوایم بگم او است که افراد از چیز اقوام کسته از فرد کسته جور میشه. شما شعر علامه اقبال درباره ازی کسته خبر است مشهور دیگه تمامی اگرینه که مطلب یک قوم کسته از افراد خود جور میشه و یک قوم دمانی دنیا کسته قد و قامتش کسته از نسبت افراد شسته که مطلب اون منی زو چی قص قداور افراد داره دیگه اینال مستن کسته. شما اگر در مقابل فلسطین و اسرائیل ما گفتم گبی حق نه گبی حقیقت پسندی رو آدم گب دی گبی حق کرده هان حق فلسطینیا هست دمانیزی کسته. لیکن حقیقت را کرد تو کنی حقیقت بزار دو قوم رو تو باید کمپیر کنی که افرادی که قوم فلسطینی رو جور منه و عربار بالکل ده ایز کلیت تو بگی دیگه ملکایش که آزاده منارم تو بینش بگی در مقابل از او افرادی که قوم اسرائیل رو کسته جورونه یا مطلب کسته تو ای افراد رو گر تو دمانیشی تو کنی کوالیتیش گر تو کنی تو یک منیش تو کمپیریت نمیتنی دیگه مطلب نام بسیاره خو مطلب ما خالی کسته شمور چند نام مگم چند نه اشاره میدم چرا که گر ما منی دیپ شی بور میخوام مطلب ویدیو ناکافیه دیگه مطلب تو دوباره قوم گم لیکن چند نامی که بسیار پاپولره کامن عام آدم است تمامی کسته ونار میشناسه ما شمور مگم شمور در مقابل ازو قداور آدم کسته دمنی پوره عرب پیدا کن. ما مطلب فلسطین خو مطلب یک ریزش چند میلیون والا قوم شسته. منی مصر که مطلب یک کلانترین پاپولیشن عرب داره یا منی سعودی عرب که از لحاظ رقبه و آبادی مطلب کلان عرب قومی دیگه است. یا مثلا مراکش رو بگی یا مثلا کسته تیونس رو کسته تو بگی مثلا کتا کتا قوم است. چون موز منی زنا گودن تر کسته پیدا کن. خب مطلب شما کسته نامی چیزر شندین رامی راتسچایلد تمامی شندین و نیزی کلو کانسپیرسی تیوری هم میشه. دیگه شما خبر استین مطلب ما گفتم ما خالی شهرام ما دیتیل هیستری نمیگم مطلب ما خالی شهر از خاطر دون که ما پوینت خور بگم که چرا مطلب بعد از اینکه 75 سال شده مطلب پوره دنیا درباره گپ میزنه همیشه د هدلاینز است ادوکسی مشره چرا مطلب این مسئله حل نشده. یک مسئلهش ما گفتم که مطلب گلوبال کانفلیکت است گلوبال پاورز که است قدیدی تسلینگ مونه مطلب که است ایره یوز منه نمیخواه که است ای حل شونه چرا که مطلب یک ده سوری ابزار شسته دیومی ترسته که کوالیتی دو قوم که است منیش توخ کنی دیگه مطلب راتسچایلد که است شما خبر هستین که از منی جرمنی که است اونا که است بنیاد شروع شد خودی بابیش که است که بود دیگه اون مطلب که است آرسی بچیخ مطلب خود که ده اونجی یک کامیاب بانک که جور ده جرمنی که است بازی سه دنه بچیخ که است رایی منه یک دنی شرکت است ده پاریس رای منه یک دنیش در لندن رای منه دیگهش کسته دمانی جرمنی کسته مومنن تو کنه منی آرسی ایریا کسته اینا کسته کتا کتا برانچار جورنه دیگه نال اگر شما جنگاره که دمانی یوروپ شدن منی زو کرسته تو توخ کنی دیگه بچای راتسچایلد که مطلب بینکای که استابلیش کردن دمانی ایزی
سه کلانترین پایتخت یوروپ که است دیگه اینا که است ملکار قرضه میداده دیگه تو خود اندازه دی دیگه مطلب تو حساب کن که انگلند بوره از یک خاندان که است مطلب از یک فرد که است از او که است قرض بگیره مثلا فرانس که است از او بگیره مطلب اینا که است ملکای یوروپین ملکار که د جنگ داد و د دوران جنگ نه پیسه زر داشتن دیگه نه ملکار که است قرض دادن دیگه مطلب تو خود اندازه تو گودن عرب را که است مر عربار یا مثلا زمانی فلسطینیا که است تو مر پیدا کنه که است که اونا بوره یوروپین ملکار که است که اونا مثلا منی کرایسیس باشه منی اکونومیک کرایسیس باشه اونا که است برو که است برو بدر کده باشه بچاو کده باشه یا مطلب خالی مطلب شما اندازه دین و ما شما رو میگم که مطلب ریکامند که مطلب گوگل سرچ کن که خودی کوین انگلند که است راتسچایلد شما منی چیزا ما منی توییتر روش کردم کافی که است چیکار می‌خوردم یک فلسطین کی جګړه شد دیگه شما د ایزیلی که است و لیتر پیدا میتونین که کوین خود انگلند که است خط لکای که راتسچایلد کی مثلا که است مو تور که است هلپ منی که مثلا تو که است فلسطین که است جوړ کن یک دنه ملک د فلسطین که است یک دنه ملک یک جویش استیت که است تو برایش جوړ کن خود چرک او زمان که است فلسطین که است انگلند که است فلسطین را از پیشی چیزا گرفته بود فلسطین و اردن و مصر و سوریه و اینا که است از پیشی چیزا که است گرفته از پیش خلافت عثمانی که است اینا گرفته یک گیسیش که است مطلبش فرانسه هم که است بود لیکن اکثر گزی ایریا که است زیر دست انگلند و دیگه او زیر وقتی که زیر دست شد خود چی خط لکای کده که مطلب ما منیزی که است تور جور کده استیت جور کده تور تاول تو منم لیکن راتسچایلد که است او خاندان از نه که است خوش نبود که مطلب اسرائیل که است او که است د اینجی جورش نه مطلب اونا مو جغرافی کل لوکیشن از نه چه کنه بینکار بود دیگه مو آدمایی که بینکار نه مطلب تو نه که ما گرم اینجی اینوستونو می اینوستند از منش که است ضایع نشنه دیگه در نظر از نه از لحاظی اقتصادی که است بریزنا فیزیبل ایریا نبود خوب لوکیشن نبود دیگه همزو خاطر راتسچایلد که است مطلب یکو پازیتیو آنسر که است دبلیزی نداد دیگه خودم خبرین که موومنت که مطلب اینا چیزا که مطلب شروع میشه اونا که است علیده موومنت زاینیزم که است علیده موومنت راتسچایلد که است زیاد نار خوش نداشت مطلب قد چیزی از نه لیکن تاوت امرینا کامیابم نمیشه چرکی نه خو مطلب یگو 50-60 سال میلگه زاینیست موومنت تا که اونا روتس بگیره جبریخ کسته دیگه همزو خاطر کسته اینا او زمان مطلب آواز از نه مطلب کامن شد دیگه یهودیا کسته بله چیزم شتین کی مطلب هیتلر کسته یک کلان ایسی از نار کسته دمونه ایست یوروپ کسته کلان پیمانه جویش پاپولیشن را کسته مکشه دیگه او زمان بعد از کشتاری کلان کسته اینا دماغایز نه کسته چینج میشه کنوینس میشن و کنورت میشن د زاینیست کسته بازیر ما شمور بگم که مطلب نیه که مطلب خالی اینجی چیز است مثلا کسته خالی یهودی است نه از او که طاقتور گروپ کسته کریسچن زاینیزم است که کلانی سی کریسچن پاپولیشن کسته مطلب د کنوینس شدن که نه باید چی کسته استیت اف اسرائیل باشه و اینی کسته کلانترین سورس است خود دیگه مطلب شما د مقابلی راتسچایلد شما مطلب پیدا کن مطلب کوالیتیش مطلب ما خالیش مور یک اشاره مونم یک مطلب یک اقتصادی است دیگه نام دیگه کامن نام ش آینشتاین که مطلب توخ کنه که مطلب د جرمنی پیدا شد مطلب د امریکا ما د امریکن سیتیزنشیپ گرفت مطلب خط کتابت مکت قصه در امریکا پوره امریکا کسته میشناسه از ریزه با چش بگیر تیچرش بگیر تمام شی ریسپکت دارن عزت دارن دیگه تو قد و قدزی شخصیت والا شما مر پیدا کن منی عرب دنیا دیگه تو بیشک مطلب سیاسی طور پر مردم جلسه جلوس مونه لیکن 2 روز بعد 3 روز بعد زیاد چی موره لیکن اینشتین خزیات چی نمورن دیگه مطلب بز مردم کمپیر نه د زین کمپیر نه یا اگر مطلب تو خود تو بگیر اگر شما کریسچن بودین شما کس امریکایی بودی یا تو کریسچن بودی تو کس د فرانس فرنچ بودی یا تو کریسچن بودی تو د انگلند بودی یا تو کریسچن بودی تو د استرالیا بودی تو کریسچن بودی تو د کانادا بودی و ملک تون بود دیگه تو مطلب کدام سپورت میکردی فلسطینی سپورت میکردی یا اور سپورت میکردی خود تو کمپیر هم میکردی نه میگفت یاری تو مطلب اینا کس دلش کس اینشتین کس اینشتین وری برو بدر میشه مطلب ما خالی یک نام دیگه شمور منی هنری کسنجر مطلب تازه کس فوت کرده دیگه مطلب شما تو کن پررل زور شما منی عرب دنیا رو پیدا کنده ما در فلسطین دیگه کپش نیست ما در عرب دنیا رو در کپش نیست که مطلب چاینا را آورد بغلی امریکا کسته او زمان آورد
که او زمان مطلب کولد وار که درو میچلید مطلب یک طرف دنیا کامونیست بلاک بود یک طرف مطلب که کپیتالیست بلاک بود دیگه اونا که فهمید که چیزا که دیگه خودی هنری کسنجر هم در جرمنی پیدا شد درنگی چیزا وری که دیگه اینا که زنجیر آماده در امریکا که و خود چی که اینجی من فوج برتیش در دوران جنگ جهانی دوم و در جرمنی واپس رفته ادمنستریتور جور شد مطلب ما نمیخوایم از بله چیزی پس شنو خالی شما رو میگم که صرف ما چند دنه رفرنس میدم شما مثل ازی اور هزاران دنه رفرنس پیدا میتونین که مطلب اونا کسته بسیار کلان خدمات کردن در بله مغرب کسته مزو خاطر ذهن از ناکسته بدلیشتن در مقابل شگر مو عرب تو کنی عربا کسته در بله مغربی دنیا چر که دنیا فیلال در بله دنیا که حقیقت مربگی مغرب هی که مطلب حکومت منه حکمرانی مغربی هسته پس خدماتی عربا کسته در بله مغرب نیه دیگه مطلب شما خامخا دیگه مطلب در مقابل شی جویش مردم کسته خاص طور پر که اونایی که بله زاینیزم یقین داره اونا مطلب کټه خدمات داره دیگه خامخا پازیتیو چیز داره دیگه یک جلسه جلوس ور چی قصد کنی او ذهن کی بدلی کده مطلب تو کمپیر نه مثلا تو یار یک طرف اکتیویزم کده یک طرف مطلب کیس جوړ کده یک طرف مطلب کسته کیس خور بیلد کده لیکن دیگه طرف هم کیس کده دیگه طرف هم اکتیویز کده بس کوالیتی اردو کیس رو تو کمپیر نمیتنی او کوالیتی که مطلب اینا کده ای کنتریبیوشن که اینا کدن ای مطلب وایس استرانگ که اینا کدن در مقابل فلسطین هیچ نیه امزو در مقابل فلسطینیا هیچ وزن چی بسیار سبوگ است امزو خاطر خینا مطلب طرف سپورت زیاد داره نه دیگه مطلب اگر مطلب اینا من فلسطینی یقین کو اگر تقداور شخصیت بود اینا مطلب خدمات میداشتن مطلب چیزا میداشتن ذهن در بدلیم که یقین کو مسئله از نکسته حل میشد دیگه دنیا کسته دنیا رو باید اگر تو کنی که یار کدام طرف حق هسته مطلب ما دنیای سیاست دمگم اگر تو کنی که کدام طرف حق هسته ای دیگه مطلب تو کسته یقین که تو خود خور مایوس منی توی تو منی که یاری دنیا کسته کیل است دنیا پر از ناانصافی است دنیا پر از ظلم است لیکن اگر تو دنیا را دنیای لنزی حقیقت اگر تو کنی تو میفهمی او یاری دنیا کسته مثل رای لا فیزیکس وری است نمو که مثلا کسته خامخا دیگه منی لای فیزیکس مطلب شما تو مگن یار اگر دو فورس ما دیخ لگید واپس ماه لیکن یک دنیش اگر کٹا بود یک دنیش ریزه بود کمات که دیخ لگید خو ریزر او طرف ڈکا میده دیگه ساده گه با دیگه فلسطین یا عربا کمزور دیگه ریزه فورس است در مقابلی جویش که است زر لیاز که است تو کنی از من ساینس تو کنی تکنولوژی بشک آبادیش کم است لیکن از لحاظ ساینس از لحاظ تکنولوژی شی از لحاظ فایننس شی از لحاظ سیاست شی از لحاظ کنتریبیوشن منی علم که است از لحاظ کنتریبیوشن از نامنی حکومت خدمات از ناده بلی مغرب چرک دامینیت پاور خیلی مغرب است حتی که اگر شما درو چاینا که درو رایز منه شما بورن تو کن ان ما نمیگم مطلب تو گوز ورگوشتن کن گوگل دیگه اینترنت دور گوگل کن تو کن کم سرچ کن بخوانین کمپنیای چه قص کمپنی اسرائیلی است که درو د منی چاینا کست درو اینوست منن مشترکه هم کمپنی هستن تنام است لیول اینوستمنت توکن لوکال کنتریبیوشن توکن تکنولوژی که درو ادوانس میشن یا آدمای توکن که اونجا مور تیچ منه یا مطلب لیول دیپلماسی توکن یا مطلب چیزی توکن در مقابل ازش شما کسته مطلب عرب دنیا کست توکن ما خالی فلسطین نمیگم پورا عرب دنیا رو درو کسته گپش میستم بس تو کمپیر کنی بس تو فان او یار اینفلوئنس از نخو از تمام زیاد دبلی چاینا میخسته رشیا رو خیلی کو رشیا خود دو یکرته د رشیا کسته دبلی جویش کسته بالکل الگده یک اتونومس ریجن دریگا یا خود مختار علاقه برای یهودیا داره دیگه مطلب اگر اونای شما خبر هستن خبر نه که خبر این خمون سرچ کن گوگل کن شما خبر میشن که چی قضیه اینفلوئنس دبلی رشیا داره خود او که طاقت داره که روس است چاینا است امریکا است مطلب یوروپ است منی پوریش نه کست اینفلوئنس عربا د مقابل اینفلوئنس از نه تو هیچ کمپیر نمیتونه دیگه مزو خاطر کسته گپشم صحیحه که مثلا کسته تو یار اینا خو مطلب قز چیزا کردن کیس جور کردن استرانگ کردن لیکن چر مسئله از نامن 75 سال نشته چر که د مقابل شي دیگه کس که کیس جور نه او بسیار زیاد استرانگ است خو مطلب ما امید نم که مطلب ما کسته جواب شمور کسته ده باشون جواب شما من یعنی زیمایه که کوالیتی آدم یک قوم را کسته جور منه و از مطلب اینال مطلب ما ایتر نمگم که مثلا اگر مو
چیز است مثلا که اگر آزره مسئله خور کست دمنی پیشنه 130 135 سال حل نتنسته یک کلانترین وجه شی ترسته که مو ناکام شده آزره ناکام شده که کوالیتی آدمار کست پیدا کنه واقعی مطلب کوالیتی و کوالیفاید اردوش کست یک است واقعی مو نه کوالیتی آدم داره نه کوالیتی کوالیفاید آدمای صحیح کست داره بل ما مطلب شما یک چند مثال بدم ویدیو کست بیزم کم در دراز میشه دوستا کست بخشش باشه کم ویدیو در دراز میشه لیکن ما میخوایم چند اشاره کنم دیگه مطلب پیشنا 20 سال کی مطلب امریکا کست دمنی افغانستان بود دیگه آزره کست خاص طور پر ما این حزب وحدت را کست در او گپ شمیستم ناکام شدن که مطلب یک ریل کنکشن کست قد از ناکست جور کنه ریل کنکشن مثلا کست قد امریکا کنه کنوینس بیتنه مطلب کست امریکا دیگه نال مثلا اگر شما واقعی پرسان کنه بعض ادم است که مطلب ایتر مگیاره مثلا امریکا کست مطلب ترست نمیتنست دبلی آزره چر که آزره شیعه یا آزره فارسی زبان است باز مطلب امریکا کستم گفت اینفلوئنس ایران را کستم گفت اگر مو آزره اینفلوئنس شمنی افغانستان زیاد کنی اینفلوئنس ایران کستم لی زیاد میشه و وای کم مطلب خوف واقعی است اگر تو مطلب از لحاظ یک ملک مطلب تو کن لیکن ازو قدم کټه مسئله ای بود که واقعی امریکا کسته یک گو کلیر پالیسی دبری آزره نداشت درباره آزره چیز که درباره افغانستان هی سرگم بود لیکن درباره آزره کسته یک کلیر پالیسی نداره نه گو کلیر گو کانسیستنسی پالیسی نداشت نداره و این ناکامی آزره است که مطلب مو کسته کتاب لکایی نکدی آرتیکل لکایی نکدی مو کسته کانفرنسز نکدی که مطلب قد دیسیژن میکرز شدیگه که مطلب مو یک کلیر کانسیستنت پالیسی دمونی امریکا مو جور میتنیستی جور کده میده دی تاول ازنام کده می که مطلب ما درام میگم کیس جور کدو مقصد دیگه بزما که تو باید امیتر که امریکا امیتر کسته چیزام است چاینا است امیتر کسته رشیا است امیتر ایران حتی است سردرگم دم قابل آزره کسته یک کنسیستنت پالیسی نداره امیتر پاکستان است امیتر عربی ملک است وقت که ما مطلب گپ زیر میزنم که مطلب کیس جور کده هنر است باید مو کنی بریزی کسته کار کنی چری باید سی تعلیم باشه یک وجهش این میسته که ما میگم تو باید مو توقع نکنی که ملکا کسته بیشنه دوارز مو جور کنه پالیسی جور کنه و پازیتیو پالیسی طرف حاضر باشه باید مو جور کنی تاول از نکنی چرا که هر کس سسته پالیسی جور کدو زور میخواه کاری دماغی کسته زور میخواه مهنت میخواه دیگه مردوانه میخواه کار کن مردوانه میخواه مهنت کن تا که مفاد چونجن باشه برچر که آزره و قزریزه قومه نمو اقتصادی طاقت داری نمو اندستریل طاقت داری نمو ساینتیفیک کانتریبیوشن داری مطلب بس هر لحاظ تو کنی که آزره تقریبا زیروه دیگه صفره دیگه زو لحاظ کسته مو مفادی گو ملک جور شده نمیتن لیکن اگر تو پالیسیا جور کنی چیزا جور کنی تاول کنی بوگی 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 و استیستی سی پالیسی از نکسته جور میشه و مو باید کسته وای که ما مطلب که درو ویدیو منم بشک مطلب کم دور دراز میشه بخشش باشه دیگه مقصدی تمام نمزی است که ما ایژوکیت کنم اما قصد که دماغ از ما کار مطابق زور سو خارج زور پر ینگسترز خور که بسیار امپورتنت که مو کاری خانگی مو کنی تاول از نکنی نان تیار کنی لغمه تیار کنی دانی ملکا بیدی تاکه است اونا یک پازیتیو چیزه که داشته باشه ما نمیگم که مسئله آزره را حل نه دیگه ملکا نه مسئله آزره هی حل نه لیکن پازیتیو رویه دیگه ملکا که است مصیبت های آزره کم منه بلکه ما مطلب یک چند اشاره کنم تا که مطلب ما میخوایم چیز بگم مطلب اشاره که است دیگه شما خود شما اندازه دین که مطلب مردم درباره آزره کسته مطلب ما اول بگم استیجز شده تا که از بعد ما بیکورد برم پیش از که مصیبتاش بگم چرا که ویدیو کافی دور دراز میشه در نظر از ما وقتی که مطلب تو کیس جور منی کیس بیلد منی مطلب تو یاد تاولی ملکا کسته مونی تاکه وی سی پالیسی ملکا کسته جور شناسته ما نمیگم خالی ملکا کسته و آدمایی که اینفلوئنس داره دمنیز ملکا اونای آدمایی که لیکاری هستن و آدمایی که اینتלקچوالز یک ملک هستن و آدمایی که پالیسی میکرز هستن هر کدوم از نکسته اینفلوئنس داره صحافیایش کسته حتی که اکترسیس شکسته حتی که مدلز شکسته تو باید کسته یک ایده یک چیزی رو تیار کن در ذهن از بیندختی از بعد کستو بریستو کستو گبر بگر چرا که اونا سوچتم اونا سوچ برای مفاد خود خمونه لیکن اگر تو میخوای مفاد قوم خود تو پرزرو کنی اونا برای قوم مفاد تو سوچ نمونه تو باید
مفاد قوم خورسوچ کنی فایده قوم خورسوچ کنی بریزو کسته گایدی جور کن دان زنا بیدی وزنا خالی گفتویش کسته موتا بزون تر تو مت میتنی ذهن سازی کنی ذهنیت دیگه چیزار کسته بریش جور کنی دیگه او کسته در نظر از ما کسته 4 استیج در اگر تو میخوای مفاد قوم خور جور کنی و پالیسیای دیگه قوم کسته پازیتیو باشه اولنیشی ترسته که تو باید دیس انفورمیشن نداشته باشه برای قوم است باید پازیتیو انفورمیشن داشته باشه اگه انفورمیشن داشته باشه انفورمیشن صحیح باشه و پازیتیو باشه چرا که دیس انفورمیشن کسته یک کلانترین سورس ازی است که دیگه ملکا کسته خلاف قوم کسته نگاتیو پالیسیا کسته میگره و یک کلانترین دیس انفورمیشن درباره ازره دمنی مغربی است که نه کلوز د ایران است دیگه ما نمیگم مطلب کسته تور میتونه یک پازیتیو کنی من ایرانی است که نام استن چنگیزی است اینا کسته منگول است اینا کسته چیز است دمنی پاکستان هم کسته شما شیدن میگه یه شیعه هستن اینا کلوز د ایران است مطلب ما نمیگم خالی مطلب شما میتونه می کانکشن را کسته شما کسته بسیار کسته بریش پازیتیو جور کن اول نه استیج یه ترسته که دیس انفورمیشن نباشه تو باید دیس انفورمیشن قچ جنگ کنی تو باید یک پازیتیو انفورمیشن برای قوم کسته داشته باش یک گلوک مردم ازره رید نمیشناسه اینی کلانترین تراژدی برای ازره که ما گبر میخواستم بگم مثلا شما کسته در ایران که ازرگو است یک کلانترین از خاطر که اذیت میشه که اونا در نام افغانی اذیت میشه اونا از یک بلوک ایرانیا ازرا و افغانی رو منش دیستینکشن ات نمیتونه دیگه مزو خاطر کسته و دیس انفورمیشن که مطلب دامشه او کسته کلانترین وجهش تر که یک بلوک ازرگو است هرت میشه اگر تو در نام از خود ایدنتیتی از خود چیزی از خود و کانتریبیوشن ازر که هر جای پازیتیو بده و اگر چای که دمن ایران بودن چای که د پاکستان بودن چای که د مغرب بودن هر جای منش دهشتگردی نکردن نگاتیو کاروایا نکردن غلط کارا نکردن هر جای گرفتن کنسترکتیو رول داشتن پازیتیو رول داشتن کانتریبیوت کردن چای که د پاکستان بودن چای که د ایران بودن چای که د عربی ملک رفتن چای که د مغرب آمدن هر جای که آمده ازر کسته ساخت و ساز کرده جور کرده بیلد کردن طرف ایژوکیشن طرف کار زحمت طرف انزی سرخ تاگرستن کار کردن د کس آزار نرسندن دیگه اینزی خاطر کسته دیگه توی انفورمیشن فایت کرده دویمش کسته کنکشن که مطلب او آدمایی که واقعی من یک دیگه معاشره ها کسته انفلوئنس داره قد از نا کنکت کنه ازرگوست استی در نظر ما کم کنکشن مونه لیکن کنکشن ها سیریس نیسته کنکشن ها هر چقدر که دیپ کنکشن باشه هر چقدر سیریس کنکشن ها باشه هر چقدر که در جایی که دیسیژن میکرز در اون جایی کسته بیرس در اون که انفلوئنسرز است قد از نا کنکشن ازر زیاد چنه کنکشن کسته یک دیگه است که یک قوم کسته طرفی پازیتیو ایمیج جور نه و دیگه ملکار مجبور نه که اونا کسته پازیتیو چیزا کسته برای جور کن از باچ کسته همکاریا دوستیا خوش خبر که اگر تو قد شناخته است دوست است و هیچ وقت خلاف است تو کسته نمونه دیگه مزو خاطر کسته سیم نه استیج که تو مرسی از بعد کسته دوستیا است که مطلب ازره منیزی کسته کمزوری من از خاطر زو کسته کلانترین کمزوری نه که نداره مو قداور آدمان نداره مطلب مو چرک از لحاظی چرکی هر آدم کسته خودشم خبرن که مطلب اونا کسته طبقه خود خورامی گشتنه ازره نداره دیگه مو مطلب راست گبگی مو مطلب منی ازره الیت کلاس میگه لیکن الیت نداره مو راست گبگی الیت کسته هم از لحاظی که مطلب منی علم منی دنیای ساینس منی دنیای اقتصاد منی دنیای چیزا قداور شخصیت علمی نداره که مطلب د گلوبال لیول شناخته شدن اونو که پارت الیت کلاس خو مطلب انتلیکچوال است دیگه اونایی که مطلب تاجر است دیگه اونایی که مطلب کمپنیار رن منی دنیای فایننس و منی دنیای چیز است مو نداره دیگه منی دنیای پالیټیکس است مو نداره قداور گلوبال شخصیت نداره امزو خاطر الیت کلاسی که مطلب منی سیاست و منی اقتصاد و منی چیزا هستن منی ساینس هستن منی تکنولوژی هستن دیگه مو حاضر کست زو کست میسینگ است بازم زو خاطر چرکی تو نداره وستو همکار نی وستو دوست جور شده نمیتونی دیگه مزو خاطر کست مونجی برایزی که مو د زو لیول برسی مو خود باید اپگرید کنی خود د زو لیول کست برسنی و آخرنش چیزیش کست اون مفاد ملک است که تو باید از قوم مفاد دیگه ملکا قدستو وابسته باشه دیگه نام سرم تو خون چون خبرین که هر قومی که ترقی کرده هر قومی که پیشرفته است مفاد دیگه قوم است که خدازنا دوستی کنه مفاد قوم دیگه قوم است که خدازنا ریلیشنشیپ خور بیلد کنه همکاری کنه دیگه او قومایی که کمزوره یا که مردم ایگنور نه یا که مطلب مفاد زو است که ورز راه پس کنه یا که شر قبضه کنه یا که شر کالونایز کنه دیگه همزو خاطر کسته چرکی مو کمزوری کسته است هم کلانترین چیز است که مو نمیتنه مفاد دیگه ملکا د مفاد زمو وابسته نمیشه د مقابل ازره چرکی ما میشه او غور کمپیرم چرکی مو
بدقسمتی یک تر همسایه بوده که اون مطلب همیشه ظلم ستم که شده برای آذر از طرف امزو شده و تبالی هم است امزو خاطر ما مجبوری مثال کسته بیدی دم قال چه او کسته مفاد میشه مطلب از لحاظ اقتصادی بسیار زور از لحاظ آذر کسته از لحاظ سیاست بسیار زور هستن در مقابل آذر کسته رول دارن دیگه منی پاکستان کسته کلان رول دارن منی افغانستان رول دارن منی عربی ملکان کسته از لحاظ اقتصادی و از لحاظ کم از کم دو دنیا گر منی دنیا علم گرنی هستن در مقابل آذر استیل هستن چرکی درن دیگه دنیا هستن که مطلب در مقابل آذر کسته زور هستن خب مطلب ما گفتم که مطلب اینی 4 استیپس هسته که نام کسته بسیار امپورتنت هسته بخشش باشه ویدیو کسته بسیار دور دراز میشه لیکن ما چند گوی دیگرم کسته من اشاره مونم کسته اون بسیار امپورتنت هسته که مطلب چرا کیس جور کدو که و ای حصه تعلیم بودو کسته بسیار اهم است برای آذر دیگه ما یک مثال شمور اشاره کردم منی ایران والا کسته منی خود پاکستان کی آذر کسته از 100 125 130 سال کسته خدمت زیاده مطلب از پاکستان که د عمر آذر خود دبل است که مطلب د منی پاکستان است و آبادی آذر صرف د حد کویته هم خونیه د حد کراچی هم است د یال خود اسلام آباد هم پیلاوشتن کم چوم د لاهور هم هستن لیکن مقصد گوزمی است که یقین چوم ما که است 2004 که است ما که د اسلام آباد رفته بودم برای یک کانفرنس که است او مردمای دیگه که از دیگه صوبا که مادت برای چیز خاص طور پر سیم در کست ما گپشم الان که منی سیم در دو جای پاپولیشن در یک منی کراچی کست یک دونه حیدرآباد کست دیگه باوجود انزو کست سیندیای که مادت قدزمو یک جایی که میخواست فوتو بگیره میگفت قدزمو انگلیزی که میزد خلقت مو برو ماده دوست که میگفت دیاری پاکستانیه نکن چیزا کست دیگه مطلب شما لیول توخکن که بچای یونیورسیتی ما نمیگم که بتا از منی گلی نه بچای یونیورسیتی کسته د زو لیول کسته اونا کسته آذر 2004 ما کسته گپش میزنال شاید بعد از این تارگت کیلینگ مثلا کم خبر مشن درباره آذر کسته لیکن باوجود 2004 کسته دونزو لیول کسته آذر بود او خود اسلام آباد ما درو گپش میزن د کویته حتی که د دیگری کالج کی آذرگون یک بلوک بودنم چیزام بودن یقین که ما قد بلوچا برابر مو اول نه دفعه آذر کسته وش کدی ما تا قد باز افغانا کسته روی دروشتم کی مطلب او بلوچ که مو متای حساب منی اول نه دفعه کسته قد آذر برشتن و او تر سوالای کیل شاید یک بلوک شموم کامن اکسپریانس داشته باشن که از رواج و رسم و رواج گرفته تا مذهب مو تا مذهبی عقاید مو یک عجیب غریب سوالات کسته روی دوری مو کسته اشتت که مطلب ما کسته تا هنوز دیاد مسته که شما اندازه دین کویته منی کویته الله مردما درباره آذر دیس انفورمیشن داره درباره د اسلام آباد ور جای خو خبر نبود که ما یال مطلب کم چوم از خاطر مهاجران که رفتن مطلب کم چوم خبر مشن و این مطلب تارگت کیلینگ او منی تی وی و منی چیزام که کم آدن کم خبر شدن دیگه تو خود اندازه دی وقتی که آمد ما خبر نباشه پالیسی میکرز هم که مطلب دوباره خبر نباشه خامخا دیگه پالیسی جور نمیکنه خامخا مطلب یک کنسیستنت پازیتیو پالیسی کسته دوباره جور نمیکنه خب ما مطلب گواهی خود کسته چیزان ما مطلب میخواستم یک گلوگ مثالای دیگر هم بیدم لیکن چرکی ویدیو دور دراز میشه نمیخوایم شمور سردرد کنم نمیخوایم شمور کسته منده کنم تمام از این چیز هست که شما خبر هستین لیکن ما خواهد شمور کسته صرف یک ریمایندر بدم جواب از دو سر کسته ما دوباره سمرایز د عنوان سمری مگم بشک د فلسطینیا کسته یک ماکم وایس جور کردم من 75 سال که مطلب وایس از نکسته از فلسطین برو بدرشت گلوبال لیول رسیده یک کلان ریجن مردم کسته همدردی در قط فلسطین کسته لیکن ازو کدام ماکم تر آواز کسته آواز یهودی است مطلب مانج یهودی مطلب د پازیتیو چیزا ما تر نمگو که مطلب د نگاتیو کسته چرکی عام آدماش اگر تو میلاوش نیو قزم تو تر که مطلب مو دیس انفورمیشن که منی از مو است او قزم نیست مطلب تر اوترم نظریات در اوتر که مطلب منی تی وی کسته مردم پیش میشه لیکن جنگ دیگه به هر حال دو قوم است که منی دیگه کسته جنگ نه دیگه زور کسته انچ کسته گپش کسته او وقت که جنگ مات اول نترین قربانی کسته حقی است شما خود چه خبر هستین که اول نه قربانی تروت است بس مو چر کی بحث از ما ترسته که مگم وقتی که مو کیس جور منی یا کیس چیزا منی باید حقیقت رو تو کنی حق کسته همیشه پایمال میشه دیگه او خو حقیقی چیز دنیا است دیگه مقابل از او چر مسئله حل نشته چر کی آوازی
چیزا که مضبوط تر هستن. چرا آواز نه مضبوط تر هستن؟ چرا که کوالیتی افرادی هر دو قوم که تو نمیتونی و که منش کمپیر کنی. دومنه جوابی است از خاطر از که این مسئله چرا که هر دو قوم که مضبوط آواز دارن، مطلب عربا هم خودشون قبل یک بلوک عربی ملک است که پس پشت از است مسلم ممالک است یا الخاص مسلمانا برو بدرش دیگه جایم است. از خاطر آواز فلسطینیا که مقدس مضبوط به جویش مردم که از روس گرفته تا امریکا گرفته، کانادا و نیوزیلند و چیز استرالیا گرفته و پوره یورپ که این طرف هم بسیار مضبوط که آواز دارن و آواز از نه از فلسطینیا که مضبوط تر است. دیگه مثل خاطری کانفلیکت هم که اینجا مطلب شده یک لیول دیگه، یک لیر دیگه هم کده او لیر است که مطلب ملتی پولر که اینجا موشه یک استیتس امریکا است که مطلب از پاور که خود میخواه پریزرو کنه، مطلب مو ورلد آردری که مطلب به گرد امریکا چیکار میخواه پریزرو کنه و یک کلان تست از که خود اسرائیل است که اگر اسرائیل این شکست بخوره ساکن ورلد آردر مطلب شکست خورد و در مقابل که مطلب روس است، چاینا هستن، دیگه اندیا هستن یا برزیل هستن یا مطلب که افریقان ملک هستن، اینا که درو یا مطلب ایران و الایس هستن، اینا مطلب درو کوشش کی یک ملتی پولر دنیا که منیزی که جور کنم. ز خاطر نام که فلسطینیار که یوز من ایتر اگر ایتر مطلب شما سوچنین که مثلا ایران است یا مثلا عربی ملک هستن، اینا که میخواه که حق فلسطینیا داشتن یا مطلب فلسطینیا که یک آزاد ملک جور کنه، اگر شما خیال نکنید اونا گول از نایتر است، در نظر از ما شما مایوس میشین، چرا که اونا که صرف مفاداتی از خود جور، هر ملک که مفاد جور، ملک که به شکلی که حق را فالو نمونه، ملک که حقیقت را فالو نه و حقیقت است که اونا میخواه پاورش که پریزرو بمونه، خودون خود که نگاه کنه، سلامتی خود ملک، سروایول خود ملک که برای هر ملک که برای زو که امپورتنت است. اما خاطر اونا میخواه بیلنسی پاور باشه، نمیخواه چیزش نه. یه علیده چیزای ما باید برای زی که بالکل توتال علیده ویدیو که جور کنم که مطلب موچر باید تو دنیا قد حقیقت پسندی ولا دنیا تو کن نقد حق پسندی ولا که عینک که تو کن حق پسندی ولا د گوش خوب معلوم میشه، لیکن دنیا د گرد زو که نمیچله، دنیا که د گردی حقیقت پسندی ولا که چیکار میکنه و خاص طور پر ازروری قوم کی مطلب مظلوم مطلب مندن تایپای مندن از 140 سال که است برای زو بسیار اهم است که دماغ رو ترین کنه، خودت ترین کنه که او طرف حقیقت پسندی والا که دنیا رو تو کنه. اگر نه نمیخواست که از تایپای شده و امیر مشایل خو مطلب اگر بگم دیتیل بگم بزو که قصر دادم شما میخوایم ویدیو رو که منجی حتی کنه امید نم که مطلب جواب سوال شما که داده باشم، لیکن بعضم اگر یک گوجه میس کرده باشم یا مطلب شما مزید سوال داشته باشین یا ما جواب سوال شما نداده نتونسته باشم، شما بیشک همزیاله کامنت لکایی کن، ما که کوششم هر تیم که انشالله وقت شد ما که جواب شما داده باشم. امیدم که وقت شما ضایع نشده باشه و از شما گوچز یاد گرفته باشین. تشکر دوستان.